دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه. امشب اومدیم به غرب تهران و یه مرکز خرید فوق‌العاده جذاب و لاکچری. اینجا مرکز خرید اوپال تهرانه. توی این ویدیو به طور کامل طبقه اول تا سوم رو بهتون نشون میدم تا ببینیم چه امکاناتی داره. مرکز خرید اوپال به طور کل 14 طبقه داره و یکی از مجلل‌ترین مراکز خرید تهران و ایرانه. امکانات و خدمات بسیار زیادی داره که باعث شده برای مردم منطقه بسیار مفید باشه. به طور مثال 7 طبقه پارکینگ طبقاتی به مساحت 50,000 متر مربع داره که ظرفیتش حدود 1800 خودرو میشه. این مال زیبا توی غرب تهران و منطقه سعادت آباد قرار داره که جزء محله‌های مرفه نشین تهران محسوب میشه. در ادامه ویدیو توضیحات بیشتری از طبقات رو بهتون میدم. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید.
یکی از طبقات محبوب و شلوغ پاساژ اینجاست که به اوپال کیدز معروفه. اوپال کیدز توی طبقه سوم قرار داره و شهر بازی و شهر مشاغل کودکان از تفریحات محبوب این طبقه است. در کنارش هم فروشگاه‌های زیادی به طور تخصصی انواع پوشاک، اسباب بازی و لوازم التحریر سنین مختلف رو عرضه می‌کنن. آرایشگاه، کافی شاپ و اتاق جشن هم برای کودکان طراحی شده که از امکانات خوب و خاص اینجاست.
دوستای عزیزم، خیلی خوشحالم که مثل همیشه همراه من هستید و ویدیوها رو تماشا میکنید. تا امروز ویدیوهای زیادی رو باهاتون به اشتراک گذاشتم که امیدوارم از تماشای همه اونا لذت برده باشید و مثل همیشه ویدیوی بعدی رو از دست ندید.